درود بر همراهان گرامی. خب اول بیام اینجا و این متریال در رو چک کنیم، ببینیم که اینجا الان متریال رو ادیت تایپ بزنیم، گلیزینگش یا شیشه‌ای که براش در نظر گرفته شده چه نمونه گلاس بوده که ما وقتی این رو تغییر دادیم ببینیم که نام جدیدی بهش نسبت بدیم، روی اینها تاثیر گذاشته و اینها رو عوض کرد. خب اگه مطلوب اون نبود لازم هست که اینجا بیایم تغییر بدیم. اما خب گزینه چری رو میبینیم که داره برای این نمونه چوبی که اطراف این هست، یه کپی ازش میگیرم. دلیلش اینه که میخوام بیام این رو روی این یکی هم که بزرد سفید هست یکسانشون کنم. این که انتخاب میکنم روی ادیت تایپ بزنم، میبینم که اون فریم های بیرونی رو کلاد وایت گذاشته، اینها رو هم کنترل بی میکنم، این یکی هم همینطور. قسمت داخلش رو چون ما فعلا نوای بیرون رو کار میکنیم باش کاری نداریم. خب اینو کش کنم ببینم اینجا الان به این سرک در اومد. خب میتونم اینو بیام کپیش کنم، بیام توی نوای فرانت فرزن و اینو که انتخاب کردم میتونم کپیش کنم بالا. خب یه نمایی داشته باشیم. فرما کپی رو که میدم از یک نقطه ای مهم هم نیست کجا سمتر صاف بیام بالا، این مقدار بشم 240 اینقدر و اینجا هم میرم باز کپیش میکنیم. میتونیم به بغل کپیش کنیم، فرمان کپی رو میدیم مجددا و از اینجا فرزن تا اینجا. خب جاشون ظاهرا مناسب هست. اینو میتونیم کمی برای اینکه با در پایین تطابق داشتیم با ناچکی ها کلیت های فلش روی کیبورد اینو یه مقداری تنظیم کنیم. اگر هم خواستیم ناچکی ها دقت بیشتر بشه شروعش زوم میکنیم که مقدار این ناچکی ها کمتر بشه. خب این دوتا رو با کنترل انتخاب کنیم و مجددا فرم و کپی رو بدیم از اینجا و اندازه 240 تا این بالا کپی کن. این نوای کاری ما شد اینجایی که هست. حالا رسمت تقریبا تکمیل هست. بریم توی سایت اینجا. اول اینکه این با این فایل DWG که آوردیم میتونیم دیگه کاری نداشته باشیم. تو Visibility and Graphic Edit رو بزنیم، اینجا قسمت Import Categories میتونیم DWG رو بردیم. حتی خب میتونیم هایدش هم کنیم، به طور مختلف میشه این کاری انجام بدیم. من میخوام که یه زمینی اینجا برای خودمون داشته باشیم توی Topo Surface رو که بزنیم. اینجا میتونیم ارتفاع رو بدیم، شما بریم زمین شیبدار معرفی کنیم. ما فعلا میخوایم یک زمین صافی رو اطراف این داشته باشیم. البته این حتما میتونه این اوکی کنیم، خیلی زمین صافه رو میده. و برای اون بیلدینگ پدش هم میتونیم از این پیچ لاین ها به خوبی استفاده کنیم. به این صورت خطوط بیرونی رو ببینیم، اینجا اینجا و اینجا. قسمت هم که از هم رد شده که طبق معمول با تریم درست شد. اوکی هست. الان توی سایت ما اینجا میبینیم که این هم ایجاد شده و اینجا هم بیدیم پد ما رو در آورده که اینجا اتفاق خوبی هست. اینجا هم میتونیم باز با همون ترتیب این بگیم با پایدی درمشی کاری نداریم که توی نمای سبودی هم نداشته باشیم. خب این کار سایتمون تموم شده که اینجا میبینیش میتونیم جنس و متریال هم بهش بدهیم اگر خواستیم، هر متریال خواستیم بهش میدهیم. حتی خب اینجا چون این قسمت توی این ساختمان از اینجا بودی است، ممکن اینجا شیب داشته باشه از اینجا اومده پایین یا هر ترتیب دیگری که این جلو ممکنه حالا فلاور باکسی یا موارد دیگه باشه که پوششش بده. فعلا خب پس این کار ما رو تا این طبقه انجام داده، باید بریم طبقه DWG بعدی رو بیام اینجا توی طبقه 4 ایمپورت کنیم که موکولش میکنیم به ویدیوی بعدی. سپاس از توجهتون، خدا نگهدارتون باشه.